که میگن اون چه عشقیه که توش جنون نباشه. عشق تو که دیگه حتی جنونم رد کرده آقا. اگه از این عشق جنون آمیزت خون گریه نکنم شفی. عجیبه. دارم میرم بیرون. چیزی میخواد؟ آرامش میخوام. اگه پیدا کردی بیار. آیسا، من همه آرامش و راحتیمو به خاطر تو نابود کردم. چطور برات آرامش میارم؟ یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. این ماکت شرکت جدیدمه. دیگه داره تکمیل میشه. میگفتم هر وقت که باید ازدواج کنم باید یه خونه بگیرم. شرکت جدیدمو بسازم. اینم الان داره تموم میشه. به محض اینکه تکمیل بشه برای افتتاحیش دعوتت میکنم. کاری که میکنی باعث میشه بیشتر از خودم بدم بیاد. لطفاً جلوی من از خودت بد نگو. چرا؟ اذیت میشی. آره. خوب شد که گفتی. وقتی از خودت بد میگی انگار منو اذیت میکنی. پس اگه اینطوریه همینطوری خوبه. مگه تا حالا اینو نشنیدی که میگن اون چه عشقیه که توش جنون نباشه؟ عشق تو که دیگه حتی جنونم رد کرده آقا. دقیقا روز عروسی برام داشتی آوردی، به زور عقدم کردی، گولم زدی. اگه از این عشق جنون آمیزت خون گریه نکنم شفیل. عجیبه. به خاطر تو سفرم روی این خارها شروع شده. اینم تازه مرحله اولشه. تو هم همینو میخواستی دیگه، که من بیام پیشت باشم، باهات زندگی کنم، شریک کل زندگیت باشم. برای همینم منو به زور کشوندی تو زندگی خودت. منم الان از تو با موندن توی زندگیت انتقام میگیرم. چه انتقامی؟
انتقام اون عشقی که نسبت به من داشتی، انتقام اون جنونی که باهاش زمینم زدی و نذاشتی برم. باید این عشق تو سزای خودت بدونی. اگه به خاطر این عشق جلوی همه خانوادت اشک تو در نیارم، اسمم آیسان نیست. وقتی ببینم که این عشق خار و خفیفت کرده، اون وقته که آروم میشم. قبلا تو خونت بهم گفتن بی حیا، بی سر و پا، از اونجا بیرونم کردن. عجیبه، امروز از همون خونه دعوتم کردن. عشق من انقدر ضعیف نیست. میخوای انتقام بگیری دیگه. هر طور دوست داری، هر جور دلت میخواد انتقام بگیر. من جلوتو نمیگیرم. فقط میخوام تو رو خوشحال ببینم. فقط همین یه خواهش کوچیک رو دارم. इश्क बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्त वफा। इश्क बस इश्क है, कोई भी नहीं शर्त वफा। एक दीवानगी रग रग में जुनू जलता हुआ, दिल बुझे या के जले, कोई मिले या ना मिले, फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा। समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। हम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। जाके उधर से लौट आना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। دارم میرم بیرون، چیزی میخوای؟
آرامش میخوام. اگه پیدا کردی بیار. آیسان، من همه آرامش و راحتیمو به خاطر تو نابود کردم. چطور برات آرامش بیارم؟ باید زندگی کرد. چرا هی یادت میره؟ دلم نمیاد در رو قفل کنم. خودت از داخل قفل کن. مراقب خودت باش. مامان لیلا میگفت خوب غذا نمیخورین. فعلا میل ندارم حامد. عزیزم حامد، پسرم، هی لیلا رو نفرست اینجا برام غذا درست کنه. اون ناراحته. مامان اگه شما درست مراقب خودتون نباشین، خب ما دوتا ناراحت میشیم دیگه. من خوبم پسرم. خوب. نه شما اصلا خوب نیستی. باشید باید ببرمتون دکتر. نه، گفتم که نیازی به دکتر ندارم. حالم خیلی خوبه. مامان درست میگه. بذاری به حال خودش باشه بهتره. اصلا مگه به حرف ما گوش میکنه؟ لیلا این چه طرز حرف زدن با مامانه؟ مگه من چی گفتم که انقدر عصبانی میشی؟ برای چه الکی به خاطر من دارین با هم بحث میکنین ها؟ کاملا دارین درست میگین مامان. الانشم به خاطر شما ما دوتا رابطمون خیلی شکراب شده. اول شما هرچی دلت میخواد میگی، بعدم جلوی حامد طرفمو میگیری. درسته که دخترت به عنوان مادر قبولت نداره، ولی منو دختر خودت بدون تا به خاطر شما بین ما سوء تفاهم ایجاد نشه لطفاً. لیلا جان، من فقط اینو میخوام که شما دوتا با هم خوش باشین. چطوری میتونیم خوش باشیم آخه؟ تا شما دست از این عزاداری بر نداری. قبول که از رفتن بابا ناراحتیم، ولی مردم میگن آدم از رفتن مرده آروم میشه، ولی از رفتن زنده نه. مامان یه چیزی رو بهت بگم. دخترت با میل خودش از اینجا رفته. یه ذره هم به فکر آبروی ما نیستش، ولی شما زندگیمونو به خاطر اون جهنم کردی. اون محبتای ما رو یادش رفته، بعد ما هنوز داریم غم و غصه‌ش رو می‌خوریم. اینجا کسی نباید به فکرش باشه. اون برامون مرده. بهتره شما هم دیگه هی اسمش جلوی من نیارین. نمیخوام دوباره کنترلم از دست بدم. اینو واسه تو آوردم. خوشم اومد برات گرفتم. وقتی با عشقم این رفتار رو میکنی دلم آتیش میگیره. با هم این کارو نکن. اگه اینو استفاده کنی خیلی خوشحال میشم. من برم تو اتاق.
مامان نمیگی بیام تو؟ چرا که نه، بفرمایید داخل. سلام علیکم. سلام دخترم. با اینکه قشنگ بهم گفتی نه، ولی بازم اومدم. بهم نمیگی بشینم؟ اگه بخوای بی احترامی بکنی میتونی همون رفتاری رو بکنی که من باهات کردم. بد و بیراه بگی، از خونه بیرونم کنی تا بی حساب بشیم با هم. من همچین کاری نمی کنم، چون طوری تربیت شدم که به بزرگترا بی احترامی نکنم. اینجا هم خونه پسرتونه، یعنی خونه خودتونه. برای اینکه بیاید داخلم به اجازه کسی نیاز ندارین. مگه این دیگه پسر منه؟ نمیدونم از چه نظر دارین میگین. چرا وایستادی؟ لطفاً بفرما بشین. خیلی خب بابا، میام. چرا نیام؟ میشینم. شما هم بیاین بشینید. چشم. امروز برای این اومدم که یه مراسم خاصی دعوتتون کنم تا بیاین. دعوت؟ کارت عروسی رضا و نیروانه است. اول از همه اومدم پیش شما برای اینکه شما دوتا از همه برام عزیزترین. چه خبر خوبی. خاله و شوهرخاله قبول کردن. از طرف منم به رضا تبریک بگین. برای چی من تبریک بگم؟ تو برادر بزرگشی، خودت باید همه کار عروسیشو بکنی. با آیسان میای دیگه. برای چی نیاد؟ حتما میاد. وقتی با این همه عشق به عروسی دعوت شده باید حضور داشته باشه. آره، ولی فقط شروین نه. به عنوان عروس تو هم حتما باید بیای. من نمیام. شروین میاد. اصلا اگه میخواین الان با خودتون ببرینش. آخه جشن عروسی پسرتونه دیگه. 1000 تا کار داریم برای انجام دادن. الو؟ مامان؟ شما؟ مامان، منم آیسان. آیسان؟ یعنی شماره تلفنم هم دیگه پاک کردین؟ نباید شماره یه دختری که باعث مرگ پدرش شده رو پاک کرد. من کاری نکردم. حرفمو باور کن مامان، من هیچ تقصیری ندارم. بابات فوت کرده. همه تشنه خونشه و عین دیوونه ها شده. زندگیش هم دچار مشکل شده. به خاطر این عشق تو همه زندگی و دار و ندارمون نابود شده. حالا برای چی زنگ زدی؟ آیسان، همین که بابات مرد تو هم برامون تا همیشه مردی. با این داغی که به دلمون گذاشتی، با این بی‌آبرویی که برامون به وجود آوردی، حالا برو زندگی کردن با همون عشق و یاد بگیر. تو دیگه برای ما وجود نداری. مامان تو رو خدا اینطوری نگو. من چطوری جدا از شما زندگی کنم؟ تو رو خدا این حرفا رو نزن خواهشت. من از خودت طرد نکن خواهش میکنم. مامان من از خودت طرد نکن. دیگه هیچ نسبتی با هم نداریم. تو تنهایی زندگی منو به جایی رسوندی آیسان که حتی نمیتونم سرمو جلوی مردم بالا بگیرم. تو برای چی زنگ زدی؟ بسته، شورش در آوردی. تو دیگه برامون مردی، دیگه بهم زنگ نزن.
ای خدا، ای خدا. آفرین به شما. اینجا پسرت میخواد دخترتو بکشه، با هر طور شده گیرش بیاره و دستشو به خونش آلوده کنه و خودشو بندازه زندان و زندگیشو نابود کنه، اما شما داری باهاش حرف میزنی. من حرف نمیزدم، فقط داشتم میگفتم که دیگه بهمون زنگ نزنی. اصلا برای چی باید جوابشو بدی؟ چی داری میگی لیلا؟ با این دختری که شما داری باید ازش دورم باشی. ولی یه چیزی رو یادت بندازم، شما 2 تا بچه داری. حامدم از خون خودته، دلش میخواد آیسان رو خفه کنه، بعد شما دارین برای اون دختر دلسوزی میکنی. آخه این چه حرفیه میزنی؟ همچین چیزی نیست. هر چی که میخواد باشه، ولی شما باید با حامد حرف بزنی. من نمیخوام چیزی بشنوم. بعدم اگه بلایی سر حامد بیاد هیچ کس رو نمیبخشم. لیلا، نمیخوام چیزی بشنوم. من اینجا شب و روزم یکی شده که یه وقت آیسان و حامد با هم روبرو نشن و همون نبینن. بعد شما داری تلفنی باهاش حرف میزنی. شما با پسر دشمنی داری. لیلا، اینطوری که تو فکر میکنی اصلا نیست. دقیقاً همینه. دختری که نباید تو این خونه اسمی ازش باشه با همون حرف میزنی، اونم یواشکی. بذار حامد بیاد، خودم همه چی رو بهش میگم. چی شده؟ این چه طرز حرف زدن با مامانه؟ اول ببین چی شده، بعد تصمیم میگیریم چی درسته و چی غلطه. خب بگو چی شده؟ مامان شما بگین. الان خودم بهت میگم. فکر میکردیم مامانت خیلی دوستت داره که جلوتو گرفته و قسمت داده که هیچ کاری انجام ندی. از اونجایی که تو تمام مغزت اینه که آیسانو بکشی، ولی ایشون اصلا تو براش مهم نیستی. فقط به فکر دخترشه که یه وقت اتفاقی براش نیفته. لیلا چی شده؟ خب درست بگو بهم ببینم. چی میخوای بشه؟ هنوز با دخترشون ارتباط دارن ایشون. پسرش داره اینجا خودشو پاره میکنه، بعدشون با دخترش در ارتباطه. پسرم، من فقط داشتم میگفتم که دیگه تو این خونه هیچ جایی نداره، فقط همین. اصلا برای چی جواب تلفنشو دادی؟ من اینو نمیفهمم. به خاطر قولی که بهتون دادم ساکت نشستم. دیگه اصلا نمیخوام اسم آیسانو تو این خونه بشنوم، میفهمی؟ حامد داره درست میگه مامان. اگه آیسان براش اهمیت داشت به شما زنگ نمیزد، به حامد زنگ میزد که عذرخواهی کنه ازش. بعد از فوت بابا اگه کسی توی اون خونه دوستش داشت اون فقط حامد بود. ولی چرا باید عذرخواهی کنه؟ چون کاری که کرده از نظر خودش خیلی هم درسته. بسه! بهتره این مسئله رو همینجا تمومش کنیم. شما مامان دیگه هیچ وقت با آیسان حرف نمیزنی. باشه پسرم، دیگه حرف نمیزنم. دارم میرم بیرون. چیزی میخوای؟ آرامش میخوام. اگه پیدا کردی بیار. آیسان، من همه آرامش و راحتیمو به خاطر تو نابود کردم. چطور برات آرامش بیارم؟
باید زندگی کرد. چرا هی یادت میره؟ دلم نمیاد در رو قفل کنم. خودت از داخل قفل کن. مراقب خودت باش. شروین عزیز دلم، پاشو برو اونور بشین. اینطوری درست نیست. پاشو همینطوری پسر. راحتم مامان. اومدم ازت عذرخواهی کنم. حرفای آیسانو به دل نگیر لطفا. ای بابا، برای چی باید به دل بگیرم؟ اومده بودم اشتباهمو جبران کنم. با خودم گفتم آیسان حرف مادر شوهرشو گوش میده و با هم میاد، ولی قبول نکرد. همش تقصیر منه. من آیسانو از عزیزانش جدا کردم مامان. واسه همین نمیخواد با کسی زندگی کنه. حالا عروست نیامده، پسرت که اینجاست. شروین پسرم، آخه اینطوری اومدن تو چه فایده ای داره؟ مسائل گذشته که دیگه تموم شده. آخه برای چی متوجه نیستی که مادرت نمیتونه بیشتر از این ازت دور باشه و تحمل کنه؟ واسه چی دور باشم؟ فقط تو این خونه زندگی نمی کنم. هر وقتم بخواین میام. خب پسرم چرا یه خونه ای دیگه؟ مامان اگه دقت کنیم میبینیم هممون اشتباه کردیم. اگه شما اون موقع به حرفم گوش میکردین و با هم میومدین خواستگاری، دیگه شاید از این خونه نمیرفتم و شاید با ایسان همچین کاری نمیکردم. انقدر اذیت نمیشد. یعنی متوجه نیستی چقدر مادرت اذیت شده؟ تو نمیتونی وقتی پسر جوونت ولت میکنه و میره چه بلایی سر زندگی تو خودت میاد؟ تو شاید این موضوع نمیتونی درک کنی پسرم. نه من خودم میدونم مامان. واسه همینم اومدم. دارم ازتون عذرخواهی میکنم. اومدم بگم که هیچی تو دلم نیست. دلم کلن با شما صاف. شروین عزیز من، تو پسرمی، از خونمی. تو دلت هیچی نیست، ولی آیسان منو نبخشیده. اما اشکالی نداره. من بازم میام دم خونت، میبینم آیسان تا کی نمیاره. بالاخره یه روزی منو میبخشه و با هم میاد دیگه. بالاخره عروسمون میشه. تو نگران نباش، بالاخره نرم میشه دیگه.
بازم داری گریه میکنی؟ همه چی داره همونطوری که تو میخوای پیش میره. گفتی خونه خانوادم نمیای. من مادرم رو راضی کردم. چرا نمیفهمی؟ اشکات منو اذیت میکنن. اصلا بگو ببینم چطوری کنار من خوشحال میشی. حاضرم هر کاری بخوای برات انجام بدم. من آزاد کن. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.